رساله تیتوس باب اول. پولس غلام خدا و رسول عیسی مسیح بر حسب ایمان برگزیدگان خدا و معرفت آن راستی که در دینداری است، به امید حیات جاودانی که خدایی که دروغ نمیتواند گفت از زمانهای ازلی وعده آن را داد، اما در زمان معین کلام خود را ظاهر کرد به موعظه‌ای که بر حسب حکم نجات دهنده ما خدا به من سپرده شد. تیتوس را که فرزند حقیقی من بر حسب ایمان عام است، فیض و رحمت و سلامتی از جانب خدای پدر و نجات دهنده ما عیسی مسیح خداوند باد. بدین جهت تو را در کریت واگذاشتم تا آنچه را که باقی مانده است اصلاح نمایی، و چنان که من به تو امر نمودم کشیشان در هر شهر مقرر کنی، اگر کسی بی ملامت و شوهر یک زن باشد که فرزندان مؤمن دارد، بری از تهمت فجور و تمرد. زیرا که اسقف می باید چون وکیل خدا بی ملامت باشد و خود رأی یا تند مزاج یا میگسار یا زننده یا طماع سود قبیح نباشد، بلکه مهمان دوست و خیر دوست و خرد اندیش و عادل و مقدس و پرهیزکار و متمسک به کلام امین بر حسب تعلیمی که یافته، تا بتواند به تعلیم صحیح نصیحت کند و مخالفان را توبیخ نماید. زیرا که یاوه‌گویان و فریبندگان بسیار و متمرد می باشند، علل خصوص آنانی که از اهل ختنه هستند، که دهان ایشان را باید بست، زیرا خانه ها را بالکل واژگون می سازند و برای سود قبیح تعالیم ناشایسته می دهند. یکی از ایشان که نبی خاص ایشان است گفته است که اهل کریت همیشه دروغگو و وحوش شریر و شکم پرست بیکاره می باشند. این شهادت راست است. از این جهت ایشان را به سختی توبیخ فرما تا در ایمان صحیح باشند و گوش نگیرند به افسانه های یهود و احکام مردمانی که از راستی انحراف می جویند. هر چیز برای پاکان پاک است، لیکن آلودگان و بی ایمانان را هیچ چیز پاک نیست، بلکه فهم و ضمیر ایشان نیز ملوث است. مدعی معرفت خدا می باشند، اما به افعال خود او را انکار می کنند، چون که مکروه و متمرد هستند و به جهت هر عمل نیکو مردود. رساله تیتوس باب دوم. اما تو سخنان شایسته تعلیم صحیح را بگو، که مردان پیر، هوشیار و باوقار و خرد اندیش و در ایمان و محبت و صبر صحیح باشند. همچنین زنان پیر در سیرت متقی باشند و نه غیبتگو و نه بنده شراب زیاده، بلکه معلمات تعلیم نیکو، تا زنان جوان را خرد بیاموزند که شوهر دوست و فرزند دوست باشند و خرد اندیش و عفیفه و خانه نشین و نیکو و مطیع شوهران خود، که مبادا کلام خدا متهم شود. و به همین نسق جوانان را نصیحت فرما تا خرد اندیش باشند و خود را در همه چیز نمونه اعمال نیکو بساز و در تعلیم خود
صفا و وقار و اخلاص را به کار بر و کلام صحیح بی عیب را تا دشمن چون که فرصت بد گفتن در حق ما نیابد خجل شود. غلامان را نصیحت نما که آقایان خود را اطاعت کنند و در هر امر ایشان را راضی سازند و نقیضگو نباشند و دزدی نکنند، بلکه کمال دیانت را ظاهر سازند تا تعلیم نجات دهنده ما خدا را در هر چیز زینت دهند. زیرا که فیض خدا که برای همه مردم نجات بخش است ظاهر شده، ما را تأدیب می کند که بیدینی و شهوات دنیوی را ترک کرده با خرد اندیشی و عدالت و دینداری در این جهان زیست کنیم و آن امید مبارک و تجلی جلال خدای عظیم و نجات دهنده خود ما عیسی مسیح را انتظار کشیم که خود را در راه ما فدا ساخت تا ما را از هر ناراستی برهاند و امتی برای خود طاهر سازد که ملک خاص او و غیور در اعمال نیکو باشند. این را بگو و نصیحت فرما و در کمال اقتدار توبیخ نما و هیچ کس تو را حقیر نشمارد. رساله تیتوس باب 3. به یاد ایشان آور که حکام و سلاطین را اطاعت کنند و فرمان برداری نمایند و برای هر کار نیکو مستعد باشند و هیچ کس را بد نگویند و جنگجو نباشند، بلکه ملایم و کمال حلم را با جمیع مردم به جا آورند. زیرا که ما نیز سابقاً بیفهم و نافرمان بردار و گمراه و بنده انواع شهوات و لذات بوده در خبث و حسد به سر می بردیم که لایق نفرت بودیم و بر یکدیگر بغض می داشتیم. لیکن چون مهربانی و لطف نجات دهنده ما خدا ظاهر شد، نه به سبب اعمالی که ما به عدالت کرده بودیم، بلکه محض رحمت خود ما را نجات داد به غسل تولد تازه و تازگی که از روح القدس است، که او را به ما به دولتمندی افاضه نمود به توسط نجات دهنده ما عیسی مسیح، تا به فیض او عادل شمرده شده وارث گردیم به حسب امید حیات جاودانی. این سخن امین است و در این امور میخواهم تو قدغن بلیغ فرمایی تا آنانی که به خدا ایمان آورند بکوشند که در اعمال نیکو مواظبت نمایند، زیرا که این امور برای انسان نیکو و مفید است. و از مباحثات نامعقول و نسب نامه ها و نزاعها و جنگ های شرعی اعراض نما، زیرا که بی ثمر و باطل است. و از کسی که از اهل بدعت باشد بعد از 1-2 نصیحت اجتناب نما، چون میدانی که چنین کس مرتد و از خود ملزم شده در گناه رفتار می کند. وقتی که ارتیماس یا تیخیکوس را نزد تو فرستم، سعی کن که در نیکوپولیس نزد من آیی، زیرا که عزیمت دارم زمستان را در آنجا به سر برم. زیناس خطیب و اپولس را در سفر ایشان به سعی امداد کن تا محتاج هیچ چیز نباشند. و کسان ما نیز تعلیم بگیرند که در کارهای نیکو مشغول باشند برای رفع احتیاجات ضروری تا بی ثمر نباشند. جمیع رفقای من تو را سلام میرسانند
و آنانی را که از روی ایمان ما را دوست می‌دارند سلام رسان. فیض با همگی شما باد. آمین.